Round 1. Fight! گورو شاهزاده 4 دست شوکان و قهرمان سابق مسابقات مورتال کامبت، یکی از شناخته شده ترین و به یاد موندنی ترین شخصیت های سری بازی های مورتال کامبت، یه جنگجوی بیرحم و با قدرت غیر قابل تصور از قلمروی آوتورد، کاراکتری که بدون حضورش سری مورتال کامبت یه چیزی کم داره. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جالب درباره کاراکتر گورو از سری مورتال کامبت. گورو یکی از قدیمی ترین کاراکترهای سری مورتال کامبته که از اولین بازی تو مجموعه حضور داشته. گورو از نژاد شوکان هاست، یه نژاد نیمه انسان نیمه اژدها که با 4 دست و اندازه بسیار بزرگش شناخته میشه. گورو بعد از شکست دادن گرت کونگلاو قهرمان بزرگ مسابقات مورتال کامبت شد و این عنوان رو برای 500 سال آینده حفظ کرد. گورو تنها کاراکتری از اولین بازی مورتال کامبته که برای طراحیش از عروسک و تکنولوژی استاپ موشن استفاده کردند. 2 تا مدل استاپ موشن گورو برای بازی اول مورتال کامبت ساخته شده بود. ادبون، یعنی یکی از سازندگان اصلی سری مورتال کامبت، گفته که یکی از اونا رو تو خونه برای خودش نگه داشته چون خیلی باحال بوده. اگه فیلم مورتال کامبت 1995 رو دیده باشین حتما تایید میکنین که طراحی کاراکتر گورو نسبت به زمان خودش فوق‌العاده بود. سر و بازوهای بالای گورو عروسکی بودن و بقیه بدنش یه لباس مخصوص بود که توسط بدلکاری به نام تام وودروف پوشیده میشد و قسمت پایین بدن رو کنترل میکرد. قسمت بالای لباس توسط بیش از 6 عروسکگردان و 4 تکنسین کنترل میشد تا گورو واقعی به نظر برسه. واقعا کار فوق‌العاده‌ای انجام داد، 10 برابر بهتر و واقعی تر از خیلی از چیزایی که هالیوود این روزا با CGI تولید میکنه. خیلیا به اشتباه تصور میکنن که موجود 4 دست بازی مورتال کامبت 2 همون گوروه، در حالی که این موجود اسمش کینتاروه و به جز اینکه هم نژاد گوروه هیچ ربطی بهش نداره. تو پایان کونگلاو در بازی مورتال کامبت گولد گورو میگه که یه پسر داره، اما هیچ وقت این پسر رو نمیبینیم و بعد از اون هم هیچ اشاره‌ای بهش نمیشه. ممکنه سازنده ها فراموشش کرده باشن یا اینکه هنوز آماده نیستن که یه شخصیت شوکان جدید رو به سری مورتال کامبت معرفی کنن. در نسخه پورت شده گیم بوی اولین بازی مورتال کامبت شما میتونین با کاراکتر گورو بازی کنین. البته کیفیت و انیمیشن بازی خیلی بده و معلومه از همه چیه بازی زدن تا تونستن تو کنسول گیم بوی جاش بدن. تو بازی مورتال کامبت اکس یه دیالوگ جالب بین جانی کیج و گورو وجود داره که جانی کیج میگه Johnny Cage! Don't you owe me some sunglasses? Here is what you are owed! این در واقع اشاره به اونجاییه که جانی کیج تو فیلم مورتال کامبت 1995 با گورو جنگید و گورو عینک آفتابیش رو شکوند. یه فیلم کوتاه انیمیشنی به نام مورتال کامبت The Journey Begins ساخته شده بوده که توش میفهمیم گورو یه برادر بزرگتر به نام دوراک داره. گورو و برادرش سر به دست آوردن یه جور الماس جلوی پدرشون به اسم گوربک میجنگن، اما در نهایت گورو مثل فیلم مورتال کامبت 1995 از صخره آویزون میشه. برادرش بعد اینکه الماس رو ازش میگیره کمکش میکنه که بیاد بالا، ولی گورو در کمال نامردی برادرش رو به پایین پرت میکنه. انیمیشنش هم از نظر کیفی لایق دریافت جایزه اسکاره. در حالت کانکوست مود بازی مورتال کامبت دیسپشن اگه در زمان خاصی از روز به قلمروی ندررلم در منطقه ایدو برین میتونین ببینین که گورو داره با جانی کیج روی یه استیجی که دورش گدازه است میجنگه. این احتمالاً اشاره‌ای به رقابت بین جانی کیج و گورو و مبارزهشون توی اولین فیلم مورتال کامبت. اما 2 تا تفاوت بزرگ وجود داره. اول اینکه گورو فقط 2 تا دست داره و دوم اینکه جانی کیج توی قلمروی ندررلمه. طبق چیزایی که میدونیم قلمروی ندررلم تقریبا جهنمه و تنها راه رفتن به اونجا یا تلپورت شدن به اونجاست یا مردن، که این یعنی این که جانی کیج مرده و رفته جهنم. یه احتمالم اینه که اسکورپین جانی کیج رو مثل فیلم اول به قلمروی ندررلم تلپورت کرده باشه، اما از طرف دیگه طبق داستان اصلی جانی کیج در بازی ددلی الینس مرده و از اونجایی که بازی دیسپشن در ادامه داستان بازی ددلی الینس به احتمال زیاد جانی کیج مرده و رفته جهنم. بعضی از فیتالیتی های گورو تو سری مورتال کامبت اینا هستن: Goro wins.
Wins. Finish him. Goro wins. Fatality. Finish him. Goro wins. Fatality. Fatality. در بازی مورتال کامبت دیسپشن گورو با 3 سلاح مختلف مبارزه میکنه: دندون نیش اژدها، چنگک و شمشیر. در طول مبارزه بیشتر با نیش اژدهاش مبارزه میکنه، اما برای اولین فیتالیتیش از چنگک استفاده میکنه. در پایان داستان شاوکان، جایی که با همدیگه با اوناگا میجنگن، میبینیم که گورو از شمشیر استفاده میکنه تا اوناگا رو شکست بده. حالا سوال اینجاست که این همه سلاحو کجاش قایم میکنه؟ انیمیشن های استفاده نشده ای از گورو تو اولین بازی مورتال کامبت کشف شده. این انیمیشن ها نشون میدن که گورو داره روی زانوهاش میفته و بعدش به سنگ تبدیل میشه و نصف بدنش منفجر میشه. این میتونه به این معنی باشه که ظاهرا قرار بوده گورو در اصل بمیره به جای اینکه فقط توسط لوکنگ شکست بخوره. علاوه بر این کامیک های زیادی در اون زمان روی گورو تمرکز داشتن، واسه همین کشتن گورو تو اون زمان خیلی زود بود. واسه همین سازنده ها احتمالاً تصمیمشون رو برای کشتن گورو عوض کردن. البته که تو سری مورتال کامبت این چیزا زیاد اهمیتی نداره، چون شخصیت های مورتال کامبت حتی اگه بمیرن و به طبقه 7 جهنم بیفتن، بازم احتمال بازگشتشون هست. جالبه که در بازی مورتال کامبت 1 وقتی گورو مبارزه رو میبره، گوینده نمیگه گورو برنده شد. حتی وقتی تو بازی مورتال کامبت تریلوجی گورو دوباره برمیگرده، بازم اسمش بعد برنده شدن اعلام نمیشه. همچنین تو بازی مورتال کامبت 4 برای نینتندو 64 اسم گورو موقع برد اعلام نمیشه، اما بعد از اینکه همون بازی برای پلی استیشن 1 منتشر شد، اونجا اسمش گفته میشد. جالب اینجاست که تو بازی مورتال کامبت ددلی الاینس اسم گورو موقع برنده شدن اعلام میشه، با اینکه خودش تو بازی حضور نداره. در پایان بازی مورتال کامبت آرماگدن، گورو بعد از شکست دادن بلیز قدرت خداگونش رو به دست میاره. این کار شنگسونگ، کوانچی، شاوکان و اوناگا رو خیلی عصبانی میکنه، چون فکر میکردن یکی از اونا باید برنده بشه. پس همزمان به سمت گورو حمله میکنن، اما گورو میخنده، دستاشو بالا میبره و فریاد جنگی باستانی شوکانی سر میده. با این فریاد یه ارتش از جنگجوهای شوکان به سمت هرم ها میاد و این 4 نفر رو نابود میکنن. در نهایت گورو و نژاد شوکان بر دنیای اوتورد حکومت میکنن. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با معرفی بازی‌های جدید سولز لایک و بازی‌های سولز لایکی که قراره به زودی منتشر بشن. AI لیمیت آخرین بازی نقش‌آفرینی اکشن از استودیوی سنس گیمز و ترکیبی از محیط علمی تخیلی، ویژگی‌های انیمه‌ای و گیم پلی سولز لایک که یه پکیج واقعا منحصر به فرد ارائه میده. غلظت گیم پلی سولز لایک بازی فوق